دختر مریم 2 سالشه. وقتی یه چیزی رو میخواد تحمل نداره که مامانش بیاد اون وسیله رو بهش بده. فکر میکنین مشکلش چیه؟ سلام، من آذر هستم. قراره تو این کانال کلی نکته های تربیت فرزند با هم یاد بگیریم. مشکل دختر مریم اینه که آموزش صبر ندیده. ما باید به بچه هامون صبر رو آموزش بدیم. از چه سنی این کار رو باید انجام بدیم؟ بهترین زمان از 12 ماهگیه. از 12 ماهگی کودک ما میتونه صبر کردن رو یاد بگیره. با چه تکنیکی؟ با این تکنیکی که خدمتتون میگم. صبر میکنید تا فرزندتون از شما درخواستی داشته باشه. مثلا میخواد که عروسکش رو از بالای کمد بهش بدید. میرید و این عروسک رو از بالای کمد میارید، روبروی فرزندتون نگه میدارید. همین که خواستین اون رو بهش بدین، دستتون رو عقب میکشین، یه لحظه پشتو میکنی به فرزندت و شروع میکنی میشماری. 1001 1002 1003 1004 1005. برمیگردی اون وسیله رو به کودکت میدی. اگر کودکت تحمل کرده بود و صبوری کرده بود، تشویقش میکنی و ازش تشکر میکنی. آفرین دختر نازم، آفرین پسر خوبم، ممنون که 5 شماره صبر کردی و اسباب بازیش رو بهش میدی. اگر تا اینجا از این ویدیو خوشتون اومده، خوشحال میشم که با لایک حمایتش بکنی. تو کامنت ها اگر نظری دارین، سوالی دارین برام بنویسین. اگر تازه اومدین تو کانال، ممنون میشم که سابسکرایب کنید، دکمه نوتیفیکیشن هم روشن کنید تا آموزش های بعدیمون رو از دست ندید. حالا چند بار در روز این کار رو بکنم؟ بهتره که 4 تا 5 بار در برابر خواسته های فرزندتون این کار رو تکرار بکنید و هر 4 روز یک بار 5 تا شماره به شماره قبلی اضافه کنید تا یواش یواش صبر کودکت بیشتر بشه. مثلا 4 روز بعد بشه 10 شماره، 4 روز بعدش بشه 15 تا شماره تا برسه به 1 یا 2 دقیقه. در سن 2 سالگی فرزند حداقل باید 1 تا 2 دقیقه صبوری داشته باشه. اگر این تکنیک رو مرتب و مدام تکرار بکنید تا سن 4-5 سالگی، فرزند شما میتونه صبوری رو یاد بگیره. صبوری یه مهارته که ما حتما باید به بچه هامون یاد بدیمش. ممنون که تا اینجا وقتتون رو برای من گذاشتین. دوستتون دارم.